بچگی نخواستم صبح زود پاشم، نمیخواستم تو دل هیچ دختری جاشم. دوست نداشتم لنگزو بلند شم از خواب، چشم باز جسمم کلنش از جاش. پیتزا رو میز با یه آب پرتقالم، مثل اون که میکنه کار پشت کار. کلا میخواستم کیر تو کار کنم، پول بره تو حساب، منم با پولام پلم بریزم. شب چیکار کنم؟ از بچگی عاشق سیگار بودم، بدون ترس و خونه، سیگار رو لب، بالکن، هموم، کلیدو رو جمع بدون اتکلون. حتی پلیور رو کب میزدم بیرون تو پارک. از بچگی متنفر بودم من تو باگ، از بچگی عاشق تتو بودم. تو ظل زمستون عاشق باد پنکه بودم. مامانم میگفت ببین چه پسری دارم، ولی نمیدونست من پر از لکه بودم. از بچگی جز سینه مرغ چی نمیخوردم، دوست دخترم و جز خونمون هیچ جا نمیبردم. از بچگی از اون خالی بندا بودم، موسی بهم زنگ میزد میگفت کجایی، میگفتم تو رام تو خواب یلا بودم، مخلص پوتک. از بچگی همه بهم میگن کسکش کوچک. از این سوسول موسولا هم نبودم که بعد پارک میام خونه با کلی اتکلون عطر و آدامس خرسی. در عوض زنگ خونه رو میزدم با یه نخ سیگار و شیشه ی هنسی. همه منو خوب میشناختن، یه وقت بیکار و یه وقت بیزی. رئال مادرید و عشق، کس خاره بارسا و چلسی. از بچگی هر وقت کار بد میکردم ننم میگفت مردم بچه دارم، ما هم بچه داریم. والا بچهای مردم دوستای ما هن، ما هممون یه گویم. شاید ما همه با هم بچه قاریم، لکه داریم. ما درامامونو تو غرب میسازیم، چون تو شرق از این فیلمای اکشن یا صحنه داریم. از بچگی هر وقت پدر میگفت آخر هفته پلن سفر داریم، شمال یا کیش یا هر جا دوست دارید. خانواده حق انتخاب دارید. باید فکر میکردم چطور بپیچم، جز این که شنبه امتحان داریم. جون خونه خالی دختر نه، من زنگ میزدم به موسی و علی و دلی و انی و حسین و محمود و اکس کارتی. جمع پسرونه میارزه به شاهین و نازنین و الی و سکس پارتی. عشق است زندگی همین بوده چشمش، بچه بودیم و خام و خرباس گوش میکردیم به حرف پدر. هیچ وقت واسه هیچ چیزی دیر نیست، من که پاشدم هنوز شکم سیر نیست. مهم نیست چون که اولشه، روزی میرسه با آخرش بدرقشه. نهاجی نبوده ریگی به تنم، اگه تو کلماتو ببینی میرینی میگرینی عقب، میبینی تیری به لبم تیری به گپم، فیری که رپم. میدونی که دیر نی ولی گیر میدی که گیره، میگی سن ما که پیره. بچگی گذشت و رفت، گله هامون گیره، گله هامون گیره.